خوش اومدیم به این بد وارز و دفعه اسکین تکنوبلید رو دارم. خب یه اسکین بسازم که نسازم و ساختم، نمیتونم لانچرم رو عوض کنم میکنم و بابا میبینی طرف میگه نه باید ثبت نام کنی. ثبت نام فیلتر میخواد، منم فیلتر ندارم. چیش توه انگار چی میگن، میکروفونم خرابه. این میکروفونی که اینجا هست رو دارم میذارم گوشیم اینشات میکروفون صدا میذارم. میدونم که ویدیو 15 دقیقه و 54 ثانیه است. میکروفونم خراب شده اصلا نمیدونم چرا. من اختم بسه رید کنار داره تکنوبلیدی وارد میشه. آی تکنوبلید خراب کرد. ای بودو دست فروشگاه وارد دستم بابا بده ها. ببین از این به بعد کلا ویدیو لانگ داریم و علامت در نیار آی علامت در نیار. وای صفر جونش آی بودو یس زدمش. وای نیا وای راکت. باید اینجا به شیفتو گرفت اینجوری بمونی، اینجوری بریم میبینی دیگه میفتیم زمین. کشته شدید 3 ثانیه دیگه اسار میشوید ریسپاو. چرا فارسی کردم همینو؟ بعضی همین سوالت دارن. خب یه روز سرور رفتم، همین زیاد سرور دارم دیگه. سرور رفتم اصلا روم توف کردم چیزو. رفتم انگلیسی نوشت نمیدونم چیه، سرور بنم کرد دیگه. از این بعد توبه کردم فارسی کردم ببینم چی مینویسه مثلا توی ادیتورش ایروراش. بابا نه جلو نمیفهمی بابا چیز نداری وول نداری بیای بالا. خب بیا دیگه. اوی بپرم میمیرم آی بپرم میمیرم دیگه. از این نه تکنوبلید نداریم، هیچ اسکینی بر نمیدارم، شانسی اسکین بر میدارم دیگه. اون اسکین توی سرور من باشه، این اسکین الکس هم توی ورلد من باشه. کجا میری؟ من پیداشو خراب میکنم. نه نزن بابا بیروزگار بابا نزن دیگه. کشته شدی شما 2 ثانیه دیگه ریسپام میشوید. برو کنار بابا. این شاه حسین رو شما هم دارید میان روچه یا حسین یا حیدر یا من خودم مداهم ای وای گول اصلا گول عاشق گول نمیدونم چرا. و این از این بدو یکم هم برداریم ووله ها رو خب بدو من مردم به سر یه اغنم کسر داشتی چی رو خراب میکردیم. از اینجا برم آقا من ندوارز پلیرم همون گفته بودم بدوارز پلیرم. اومده بدونی مسخرم کرد، مسخرم نکرده بوده یا خندیدن گذاشته بودید دیگه. چه خب بدوارز پلیر نمیگم که بدوارز پرو پلیر بدوارز، میگم بدوارز پلیرم یعنی زیاد بدوارز میدم. اصلا نمیدونم چرا عمر من با بدوارز بزرگ شده ولی بازم توی بدوارز نوبم. اصلا نمیدونم یا تکنوبلید never dies تکنوبلید never dies
بود الان میان خراب میکنن برمیدارن. آقای گوسفند، من چیزی که ازشون خرید میکنم آقای گوسفند. تینتی از اینه. آها بودو ای ما با چه گفتم خرچنگه نشست اونجا. فایل. آها اوکی. بودو فایربال داریم. بودو فایربال انداز حد کافی داریم. 6 تا ساعت داشتم حرف میزدم و حالا فور شد. چرا اینجا باید 9 استک بود. 6 تا از این فایربال رو بنازم. ای سرد بود. منم گفتم صورتی نه شوخی نکنم گفتم سرد آبیه. اینجوری از این. آها اینو نمیدونم ما بین دستم چطور ممکنه بذار. خب اینم از آهان تمام. برو من مردم به سریع اوغدن. خب بودو اوه میاد. نه ببین بیای فایربال دارم و میزنمت. فایربالام زیاده. آی بزنمش. آها یا نمیترسم از تو. 3 4 بنازم یه دونه مونده. آها کاش به بداشون میزدم. وای من بده اینا رو خراب میکنم. بیمیرم من باید خراب کنم. من نمیدونم دیگه. باید بدا اینا رو خراب کنم. وای از کلنگ ساخته شده فکر کنم. از بتون. وای هز بابا هز. اول کار هفته اگه رفت. چه زود هفته اگه فقط خام دارم حرف میزنم. سلام. ای چه زود میده این آهنا رو. مگه تلف حال شده. امرال نمیده. امرال مال منه. دست نزن. فقط یه دونه از آب. نه آبی ها ما موندیم. ببین من اونو شکست میدم. چه جور آدم عالمی باش. من اونو شکست میدم. مثلا من بچه نیست. من باید اونو شکست بدم. هیدر یا حسین. یه نفر تو کومنت ها نوشته بود فیس ریویل کن. این وقت فیس ریویل به نظرتون با 4 تا جونش مونده بود. به نظر فیس ریویل خوب میشه برای من. چرا همه رو خوردی. فیس ریویل نه چیز رو فیس ریویل شاید 1 میلیون شیم برای گرفتن یوتیوب لو. شاید فیس ریویل کردم. گیم برنده شدیم. یس آقا من میخواستم بدشون رو بزنم. آخه زدم میخواستم بزنم نزدم. خودم هم نمیدونم چی میگم اصلا. ببین چه روزی خودم هم نمیدونم چی میگم. بابا سرور داره لگ ایجاد کرد. سرور باگ دیگه. چیزی نیست که سرور باگه. کل باگ. ای لعنت بهت. وای دیدی نشد. بزنیم بریم گیم اپ. وای اینطوری میکنه دیگه نمیره توش. صد باید اینطوری آدم وقتشو تلف کرد. یه باز نمیکنه دیگه. اینجوری کنه باز نمیکنه. مثل از اونایی که از اول تا آخر این ویدیو بودن و همراهی کردم. گفته بودم 15 دقیقه
که شانسی بود دیگه. میکروفونم خراب شده بود که درست شد. 15 دقیقه شانسی زدم و میخواستم 15 دقیقه شه که اینم دیدم دیگه سرور بنوان کرده. مرسی از اونایی که از اول تا آخر ویدیو بودن و نگاه کردم. مرسی. بای بای.